درود خدمت همیهنان عزیزم در داخل و خارج از کشور، به تمام آزادی خواهان در سراسر جهان. امروز چند روزی از 22 بهمن گذشته و همونطور که در برنامه قبلم مقداری بهش اشاره کردم، اون چیزی رو که ما میخواستیم از 22 بهمن، یعنی اون باری رو که میخواستیم برداشت بکنیم، متاسفانه در اون حد و اندازه انتظارات ما نبود، در اون حد و اندازه مثل یک زمین خیلی خیلی حاصل خیزیه که بارون باریده بود، بهترین بذر رو کاشته بودیم و انتظار داشتیم که محصول خوبی ازش برداشت بکنیم. متاسفانه اگر بخوایم بگیم که در هر هکتار انتظار میرفت که 100 تن گندم برداشت بشه، متاسفانه 30-40 تن بیشتر برداشت نکردیم و جای اون رو دیدیم که بیایم این رو به بحث بذاریم، ببینیم که چه اشتباهاتی کردیم، تاکتیکمون رو تغییر بدیم و نقاط ضعفمون رو به نقاط قوت تبدیل بکنیم. و از این رو من یه مقدار فکر کردم به تمام اون روزهای مناسبتهایی که به هر حال قیام و جنبش سبز ازش استفاده کرده، مثل 13 آبان و مثل روز قدس یا 22 بهمن، و که بهترین اونها فکر میکنم که روز عاشورا بود و تاکتیکی که در روز عاشورا از طرف جوانای آزادی خواه تو ایران اعمال شد ثمره بیشتری داشت. یعنی اون تاکتیکی که متمرکز نبود در یک جا و خیلی یک مقدار نهفته بود و انقدر مشخص با نمادهای سبز، مثل روز 22 بهمن که گفته میشد همه بیان مشخص با لباسهای سبز و با نماد سبز، متاسفانه اومدن و در همون خیابونی که اونها نیروهای گاردی و امنیتی منتظرشون بودن، اومدن در دام اونها گیر کردن و بعضا نتونستن حتی به اون خیابونی که قرار بود که راهپیمایی 22 بهمن انجام بشه نتونستن وارد بشن. و خیلی دوست داشتم نظر دیگران رو بدونم، نظر دوستان. به هر حال ما باید با هم دیگه تبادل نظر کنیم و تاکتیک های مختلف رو با هم دیگه مرور بکنیم، ببینیم چه راهی بهتر هستش که به زودتر پیروز بشیم. ما نمیخوایم که این قیام و این جنبش رو 30 سال 40 سال ادامه بدیم و بگیم به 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 ما یک قیام آزادی خواهانه در ایران داریم. و به هر حال این باید به مقصد برسه. ما قصدمون این هستش که اگر مثلا مثل یک بازی، مثل دو تیم فوتبال در نظر بگیریم، اون تیمی برنده است که گل بیشتر میزنه، یعنی تعداد گل‌های زدهش بیشتر از تعداد گل‌های خوردشه و موفق میشه، برنده میشه. حالا کی قشنگ بازی کرده، بازی کی قشنگ‌تر بوده، کی بیشتر دریبل کرده و کی تماشاچی‌ها کدوم بازیکنان رو یا کدوم تیم رو بیشتر دوست داشتن، این مهم نیست. مهم این هستش که کی برد و امتیاز ثبت شده فقط در برد ماست و در پیروزی ماست. به خاطر همین باید خیلی افکتیو و خیلی منسجمتر عمل بکنیم که به هر حال این همه انرژی که ما میگذاریم، این همه تلاشی که ما میکنیم ثمر بده و بی ثمر نباشه و دوباره از یک ایونت و یا یک تظاهرات، یک راهپیمایی به تظاهرات دیگر نگاه بکنیم و به روزهای دیگه. باید به هر حال یک جایی ضربه های محکمتری به اینها وارد بکنیم، به این دشخمان وارد کنیم که روز به روز نیروشون ضعیفتر بشه و مثل یک بوکسور خیلی متفکر ضربه های کاری بهش وارد بکنیم، نه اینکه به جاهایی به اون ضربه بزنیم که شاید قوی ترش هم بکنه و نقاط ضعف خودش رو بیاد اصلاح بکنه و جلوی ما با قدرتمندانه تر سفارایی بکنه و جلوی حرکت ما رو بگیره. و خیلی دوست دارم که به هر حال در اخبار، در همه تلویزیون‌ها یا سایت‌های اینترنتی آدم اخباری رو میخونه، نظرهایی رو میخونه، کامنت‌هایی رو، اینها رو با هم دیگه تبادل نظر بکنیم، این کامنت‌ها رو
شاید بتونیم حتی در این برنامه، اگر چون این برنامه رو ما هم روی فیسبوک میگذاریم هم روی یوتیوب میگذاریم، خیلی خوشحال میشم که نظرهای خودتون رو بگید، نقاط ضعف برنامه ما. البته خب ما یه برنامه جدیدی هستش، میدونیم که اصلا سراسر ضعف هستش، ولی میخوایم این مسئله رو، این برنامه رو تبدیل بکنیم به یک اتاق فکر، و هر چقدر بیشتر باشه، شاید هر چقدر این اتاق فکرها، این تلویزیونها و این سایت ها بیشتر باشه، مسلما نیروی کوچیکی که اونها دارن این رو تیکه تیکه میکنه و خیلی ضعیفترشون میکنه. باید اونها رو به عنوان مثال همین در همین جنبش هایی که داشتیم، مثل روز عاشورا، اونها رو تقسیم بکنیم در نقاط شهر، نگذاریم که نیروشون یک جا جمع بشه که بتونن یه نیروی بزرگ تهاجمی رو داشته باشن. فکر میکنم در روز چهارشنبه سوری که در راه هست و خودجوش هم، من فکر میکنم که خودجوش هست و تمام نقاط شهر و تمام نقاط ایران مسلما به این جنبش خواهند پیوست، اعتراضاتشون رو به هر حال بیان خواهند کرد در روز چهارشنبه سوری، و یکی از موفقیت آمیزترین روزها میتونه باشه، مثل روز عاشورا. و اینکه ما بیایم فقط در یک نقطه جمع بشیم، نمادهای سبز هم داشته باشیم، از خیابون راه بیفتیم، خیلی مسلمه اینا جلوی ما رو میگیرن، نمیگذارن به اون جایی که مثلا وعده ای که ما داریم در اون میدان یا اون خیابون. باید در تمام میدان میادین شهر، خیلی هم دور نریم، خیلی از محل زندگیمون دور نشیم که بتونیم سریعتر خودمون رو عقب بکشیم، چون باید کمتر تلفات بدیم. هرچی کمتر تلفات بدیم موفقیتمون بیشتر هستش. و میخوام که در برنامه بعدی هم راجع به این مسائل صحبت کنیم که به امید خدا، به امید ایزد منان، بتونیم روز چهارشنبه سوری ضربه مهلکتری به اینها وارد بکنیم. حریف ضعیف نیستش، خیلی قویه و خیلی چیزها رو اگر این رژیم رو ول بکنه و قدرت رو ول بکنه از دست میده، و ما باید حق خودمون رو به هر طریقی که شده، نمیگم که با خشونت، با نیروی نظامی یا نمیدونم جنگای چریکی، ولی به هر حال باید خودمون رو ضعیف نشون ندیم، تو سری خور نشون ندیم. من فکر میکنم دوست دارم که با همدیگه تبادل نظر داشته باشیم. این برنامه رو تو این بحث رو در برنامه بعدی هم ادامه میدیم، به امید پیروزی و به امید اینکه یک روزی ما هم بتونیم به آزادی برسیم، به اون آزادی واقعی که یک بار بهش رسیدیم ولی ولش کردیم، بهش نرسیدیم، این درخت جوون آزادی رو گذاشتیم که خشک بشه و استبدادی هزاران بار بدتر و سهمگینتر رو بهش دوچار شدیم. و امیدوارم که دیگه این اتفاق نیفته، به خاطر اینکه ما تجربه زیاد داریم و نسل ما و این جنبش ما تفاوت‌های بسیار بسیار زیادی با جنبش انقلاب سال 57 داره. پاینده و پیروز باشید، پاینده ایران، پاینده آزادی.